به نام خدایی که از شدت حضور ناپیداست. عرض ادب و احترام، درود میفرستم خدمت همه شما دوستان و همراهان عزیز. اینجا کانال رازه و من فراز هستم. خدا رو 100,000 بار شکر فرصت پیدا کردم میکروفون رو روشن کنم و بیام و چند دقیقه ای رو با هم همسفر کلام لسان و غیب باشیم. یه اتفاق جالبی تو زندگیم رخ داره. دوست دارم با شما که امین ترین افراد توی زندگیم هستین مطرحش کنم. میدونم که قضاوت هم نمی کنید و با شما ترسی برای مطرح کردنش ندارم. دیشب جایی بودم، یک نوجوانی اونجا حضور داشت تو اون جمع. فکر میکنم دور و بر مثلا 23 4 یا نهایت 25 سالش بود. یه برخورد خیلی بدی داشت، نه با من، توی اون جمع. یعنی اون جمع فراخور اون برخوردی که این شخص کرد نبود. خیلی ناراحت شدم. میدونی ناراحت این که مثلا چرا داره به این جمع بی احترامی میکنه و اصلا چرا اومده حضور داره. این مکان انتخابی بود، میتونست اصلا نباشه. تو ذهن خودم شب قضاوتش کردم، محاکمش کردم، تنبیهش کردم. با همین احساسم صبح بیدار شدم. بعد هلوش ساعت 11:30 قبل از ظهر بود که موبایلم زنگ خورد و دیدم همون شخص دیشبیه باز با یه لفظ بدی مکالمه‌اش رو شروع کرد. بی‌ادبانه نبود ولی مناسبم نبود. اول کاری که کردم عصبانی شدم و از کوره داشتم در میرفتم. خودم رو کنترل کردم، گفتم که فراز حالا بهش تذکر بده ولی خب سعی کن خیلی دوستانه باشه، این وقت طرد نشه حالا بابت موضوعی که با تماس گرفته. ببین بهش توضیح دادم، گفتم که خیلی از مواقع که ما با خیلی از دوستانمون میایم مثلا با یک ادبیات دیگه‌ای صحبت میکنیم، این نشانه مثلا گرمی و نزدیکی و صمیمیت نیست. این ماها رو از همدیگه دور میکنه. ببین وقتی بهش گفتم، این بنده خدا پذیرفت و گفت ممنونم که بهم گفتی. خودم چنان حس خوبی بهش پیدا کردم بعد از اینکه گفتم و رها شدم. نه به خاطر اینکه اون حرف منو پذیرفت و حرف منو تایید کرد، به خاطر اینکه من چیزی رو تو دلم نگه نداشتم. ببین اگر اون امروز به من زنگ نمیزد بابت موضوعی، من هیچ وقت فکرشو نمیکردم و اصلا به عقلم نمیرسید به خودش زنگ بزنم و بهش مثلا گوش زد بکنم. نه به عنوان بزرگتر، حالا به عنوان یک رفیق، اصلا به عقلم نمیرسید. و اگر اون مکالمه‌شو با من دوباره با اون شکلی که من دوست نداشتم صحبتشو شروع نمی‌کرد، باز هم من نمیگفتم. این فقط خواست خدا بود که این دوباره اون برنامه‌شو ادامه بده و من دیگه مثلا ببینم نمیتونم تحمل کنم و بهش بگم. و بعد که گفتم انقدر راحت شدم. مطمئن باش رفیق من، اگر امروز به خودش نمیگفتم پشت سرش 1000 جا حرف میزدم. به والله انقدر که ناراحت بودم 100% پشت سرش 1000 جا حرف میزدم. مطمئنم این کار انجام میدادم. از خدا ممنونم که امروز اون با من تماس گرفت به واسطه دیگه و من شهامت اینو داشتم که به خودش بگم و الان خیلی دوستش دارم. الان حس میکنم باهاش خیلی نزدیکم و اینو گفتم که بگم خدایا کمکمون کن، جاهایی که باید حرف بزنیم حرف بزنیم. همین. آماده میشیم برای پیام امروز. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی. خب اگر نیت کردی، آماده ای، بریم سراغ پیام امروز ببینیم چی از توش در میاد. زان یار دلنوازم شکریست با شکایت، گر نکته‌دان عشقی بشنو تو این حکایت. بیمزد بود و منت هر خدمتی که کردم، یارب مباد کس را مخدوم بی عنایت. رندان تشنه لب را آبی نمی دهد کس، گویی ولی شناسان رفتند از این ولایت.
در زلف چون کمندش ای دل مپیچ، کانجا سرها بریده بینی بی جرم و بی جنایت. چشمت به غمزه ما را خون خورد و میپسندی، جانا روا نباشد خونریز را حمایت. در این شب سیاه هم گم گشت راه مقصود، از گوشه‌ای برون آی ای کوکب هدایت. از هر طرف که رفتم جز وحشتم نیفزود، زنهار از این بیابان وین راه بی نهایت. ای آفتاب خوبان می جوشد اندرونم، یک ساعتم بگنجان در سایه عنایت. این راه را نهایت صورت کجا توان بست، کش 100,000 منزل بیش است در بدایت. هر چند بردی آبم روی از درت نتابم، جور از حبیب خوشتر که از مدعی رعایت. عشقت رسد به فریاد ار خود به سان حافظ، قرآن زبر بخوانی در 14 روایت. بریم با هم سراغ تعبیر این غزل از لسان و غیب حافظ شیرازی. غزل 94 حافظ 2 موضوع البته به ظاهر جدا ولی خب در واقع یکیه، تو دل خودش جا داده. یکی این که گله‌مندی از شاه شجاع و مطرح کردن نظر عرفانی خودشو حافظ داره بیان میکنه و این که با عشق و بی مزد و منت خدمت کرده و هیچ چشم داشتی هم نداشته. توی بیت اول میگه زان یار دلنوازم شکریست با شکایت، گر نکته‌دان عشقی بشنو تو این حکایت. میگه از اون یار دلنوازم هم متشکرم هم شکایت دارم. شاکرم بابت دلنوازیش، بابت این تن‌نازیش، اما شکایتم به جهت اینه که قدر هیچ کدوم از خدماتمو نمیدونسته، قدر این عشق منو، این تعهدی که نسبت بهش داشتم و نمیدونه. میگه شاید اون بی‌مهره قدرشو ندونه، ولی من باز با این حال ازش ممنونم به خاطر اینکه همچنان برام طنازه و این خاصیت اونه. بیمزد بود و منت هر خدمتی که کردم، یارب مباد کس را مخدوم بی عنایت. میگه هر خدمتی که به جانان کردم بدون مزد و منت بود و قدرشو ندونست در برابر اون خدمات من. میگه خدا نکنه کسی جای من باشه، شرایط براش سخت میگذره. توی بیت سوم میگه رندان تشنه لب را آبی نمیدهد کس، گویی ولی شناسان رفتند از این ولایت. میگه اون کسی که تشنه لبه بهش یه جوره آب نمیدن دستش، مثل این که دیگه کسایی که قدر این مملکت رو میدونستن، کسایی که برای دوستان و بزرگان ارزش قائل بودن، دیگه توی مملکت، منظورش شیرازه، نموندن و بی سر و صدا رفتن. و توی بیت های آخره، توی بیت 10 میگه که هرچند بردی آبم روی از درت نتابم، جور از حبیب خوشتر که از مدعی رعایت. میگه با این که آب رومو بردی و منو ضایع کردی، ولی با وجود این من از آستانت رو بر نمیگردونم، من همچنان باهات همراه هستم.
جور و جفای دوست خیلی بهتر از رعایت کردن حال دشمنه. و بریم با هم سراغ پیامش، ببینیم چی تو دلش داره واسه امروز من تو. پیام در ابتدا یه پیام خیلی مشخص واسه داره، میگه اگه واسه رضایت خدا کاری انجام دادی دیگه گله و شکایت نکن. تو رو خدا اینجوری اجر خودتو ضایع نکن. دیدی بعضیا مثلا یه کمکی میخوام به یکی بکنن، حالا ببین بعضی کارا بعدش هم قشنگه، بعد انجام دادنش هم از انجام ندادنش بهتره، مثلا کمک کردن به کسی. خب ولی مثلا بعضی دیدی ریا میکنن، چه میدونم مثلا طرف میخواد تو خیابون به یکی یه کمکی بکنه، یه دفعه یه جستی میگیره دست میکنه تو این کیفش اسکناسا رو همچین ورق میزنه، مثلا بابا اگه میخوای کمک کنی چه میدونم یواشتر انجام بده، سریعتر انجام بده. حالا یه مثال مثلا طرف به یکی دیگه کمک مالی میکنه، میگه آره یه چیزا میخوام بهت بگم حالا بین خودمون بمونه، اصلا گفتنم نداره ولی چون میدونم به کسی نمیگم مثلا فلان کارو واسه فلانی انجام دادم. اگر واسه کسی میخوای کاری بکنی خب که بعدن خدا صاف و مستقیم بهت بده اصلا نکن، اگرم کردی دیگه فراموش کن. اینم بدون اگرم کاری جایی واسه کسی انجام دادی خدا ببین اجر و پاداشتو میده، ولی شاید نه اون شکلی که تو درکش کنی و بفهمی. اگر نیتی در سر داشتی که داری بدون که مقصود نزدیکه و برای رسیدن به مراد دلت باید فقط صادق و راستگو باشی و بدون که به لطف خدا ایمانی که در دلت هست باعث میشه که همه چی برات ممکن بشه، همه چی برات فراهم بشه. پیام بهت میگه که دانایی و دانش و آگاهی و هوشیاری کمک میکنه که راه تاریکت روشن بشه. از سرگردونی هراس و ناامید نباش، همین که امروز میدونی سرگردونی یه قدم جلویی. خیلی ها دست و پا میزنن اصلا نمیدونن مشکل چیه، اصلا نمیدونن بد جایی وایسادن. همین که امروز حتی میدونی سرگردونی یعنی پذیرش، یعنی این که میدونی باید یک تغییری به وجود بیاری. حالا شهامت تغییر کردن رو نداری یا تواناییشو نداری یه داستان دیگه است، ولی تویی که امروز میدونی سرگردون هستی بدون خدا اگر این آگاهی دونستنشو بهت داده توانایی و شهامت قدرت تغییر دادن شرایط هم بهت میده. شک نکن، صبور باش. اگر بخوام یک جمع‌بندی بکنم پیام امروزو، این که تو زندگیت هر خدمتی که کردی حالا چه به خودت چه به دیگران خب اونجوری که دلت میخواست پیش نرفته، بی مزد و نتیجه مونده و هیچ کس قدر تو رو ندونسته. به قول معروف دیدی میگن که طرف دستش نمک نداره، یه همچین شرایطی واسه خودت فکر میکنی. حالا کار ندارم این از توقع یا این که هر چیز دیگه ای هستش، اصلا با این کار نداریم، ولی فقط اینو بدون قربون شکلت که این نباید باعث این بشه که سرخورده و ناامید بشی. بدون که اجر نیکوکاری و صداقت توی زندگی با خداست. برای این که از افسردگی و ناآگاهی بیرون بیای پیام میگه یک کتاب بخون. حالا نمیخوام به چیزی که تو خود پیام اشاره کرده قرآن بگم برو قرآن بخون، کارم ندارم که بخوام بگم حافظ گفته برو قرآن بخون ولی من میگم برو یه چیز دیگه بخون. صحبت مطالعه است، صحبت آگاه شدنه، صحبت اینه که بخوای یک قدمی برای روشن شدن مسیر زندگیت انتخاب کرده باشی. میتونه مشورت کردن باشه برای اینکه یک تسکینی باشه برای دردهای فکری که داری میکشی. پس این کار رو حتما انجام بده. دیگه چه پیامی از این واضح تر که اصل مشورت و مطالعه رو توی زندگیت پررنگ تر کن.
قربونت برم. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. من به صد خواهش و منت ز خدا خواستم که در این ساعت خیر مرغ آمین به سراغت آید و دعایی که تو بر لب داری به اجابت ببرد. پوینده باشی و پایدار.